همه کار در دست زنه. بیچاره خودشون میگن، من از کجای گپورا از خودشون میگن نه خسر بسیار آدمی خوبه وای دا گپ نمیرسه، او را گپ زنی هم نمیمونه. خیلی گپ به تو نرسه، گپ زنی نمونن، تو در او خانه چی کار میکنی؟ همون خدا رحمت کنه شیخ سعدی چی میگه؟ یک مصرع شعریش نویسونده بدون، میگفت اگر زن ندارد سوی مرد گوش، خوب گوش که مرد که زن زندگی بچه ویران کیسته، خب در خانه تلاطم انداخته سای، در خانه مصیبت آورده سای، خب لیکن تو وقتی که خاموشی و سخنی نمیگوی، من برای تو مراجعت دارم. ترا شیخ سعدی گفته سای اگر زن ندارد سوی مرد گوش، سراویل و کهلش در مرد پوش. میگه که بگیرین لباساتون رو عوض کنین، لباسای مردکی تبته در دست انمو زن تو، لباسای او را تو بپوش، برای که دستی تو در این خانه هیچی نمی آمده است. یعنی تو در اون خانه هیچ کس نبوده.